درمانی هویت اسلامی و سر حادثه کربلا. هر که پیمان با هو الموجود بست، گردنش از بند هر معبود رست. مومن از عشق است و عشق از مومن است. عشق را ناممکن ما ممکن است. عقل صفاک است و او صفاکتر، پاکتر، چالاکتر، بیباکتر. عقل در پیچاک اسباب و علل، عشق چوگان بازی میدان عمل. عشق صید از زور بازو افکنه، عقل مکار است و دامی میزنه. عقل را سرمایه از بیم و شک است، عشق را از مو یقین لا ینفک است. آن کند تعمیر تا ویران کند، این کند ویران که آبادان کند. عقل چون باد است ارزان در جهان، عشق کمیاب و بهای او گران. عقل محکم از اساس چون و چند، عشق عریان از لباس چون و چند. عقل میگوید که خود را پیش کن، عشق گوید امتحان خویش کن. عقل با خیر آشنا از اکتساب، عشق از فضل است و با خود در حساب. عقل گوید شاد شو، آباد شو، عشق گوید بنده شو، آزاد شو. عشق را آرام جان حریت است، ناقه‌اش را ساربان حریت است. آن شنیدستی که هنگام نبرد، عشق با عقل هوس پرورد چه کرد؟ آن امام عاشقان پور بطول، سرو آزادی ز بستان رسول. الله الله بای بسم الله پدر، مانی صبح عظیم آمد پسر. بهر آن شهزاده خیر الملل، دوش ختم المرسلین نعم الجمل. سرخ رو عشق غیور از خون او، شوخی این مصر از مضمون او. در میان امت آن کیوان جناب، همچو حرف قل هو الله در کتاب. موسی و فرعون و شبیر و یزید، این دو قوت از حیات آید پدید. زنده حق از قوت شبیری است، باطل آخر داغ حسرت میری است. چون خلافت رشته از قرآن گسیخت، حریت را زهر اندر کام ریخت. خواست آن سر جلوه خیر الامم، چون صحاب قبل باران در قدم. بر زمین کربلا بارید و رفت، لاله در ویرانه ها کارید و رفت. تا قیامت
استبداد کرد. موج خون او چمن ایجاد کرد. بحر حق در خاک و خون غلطیده است. پس بنای لا اله گردیده است. مدعایش سلطنت بودی اگر، خود نکردی با چونین سامان سفر. دشمنان چون ریگ صحرا لا توأ، دوستان او به یزدان هم ادا. سر ابراهیم و اسماعیل بود، یعنی آن اجمال را تفصیل بود. عزم او چون کهساران استوار، پایدار و تندسیر و کامگار. تیغ بحر عزت دین است و بس، مقصد او حفظ آیین است و بس. ما سوی الله را مسلمان بنده نیست، پیش فرعونی سرش افکنده نیست. خون او تفسیر این اسرار کرد، ملت خوابیده را بیدار کرد. تیغ لا چون از میان بیرون کشید، از رگ ارباب باطل خون کشید. نقش الا الله بر صحرا نوشت، سطر عنوان نجات ما نوشت. رمز قرآن از حسین آموختیم، ز آتش او شعله ها اندوختیم. شوکت شام و فر بغداد رفت، سطوت غرناط هم از ایاد رفت. تار ما از زخم اش لرزان هنوز، تازه است تکبیر او ایمان هنوز. ای صبا ای پیک دور افتادگان، اشک ما بر خاک پاک او رسان. سلام